سلام دوستان، با یک ویدیو جدید دیگه در خدمتتون هستیم و در این ویدیو میخواهیم در مورد تخم مرغ که یکی از بهترین پروتئین هاست مطلبی رو با شما در میون بذاریم. یکی از بهترین پروتئین ها تخم مرغ میباشه که در این ویدیو در مورد خواص اون صحبت خواهیم کرد و به سوالاتی همچنین که چرا آمریکایی ها مجبورن تخم مرغ رو در یخچال نگه دارند در حالی که مردم کشورهای دیگه این کار رو نمی کنند و اینکه چرا تخم مرغ‌های قهوه‌ای قیمت بیشتری نسبت به تخم مرغ‌های سفید دارند، جواب این سوال‌ها رو براتون شرح خواهیم داد. در بیشتر کشورهای خارجی ممکنه با صحنه عجیبی روبرو بشید و تخم مرغ‌ها در قفسه یا بیرون مغازه هوای آزاد و بدون از یخچال نگهداری بشن. ابتدا ممکنه با خودتون فکر کنید آیا خوردن همچین تخم مرغ‌هایی بی خطره؟ آمریکایی‌ها همراه با ژاپنی‌ها، استرالیایی‌ها و اسکاندیناوی‌ها نسبت به پرورش تخم مرغ‌های خود وسواس خاصی به خرج می‌دهند. یعنی اول تخم مرغ رو میشویند و سپس ما مجبوریم اونها رو در یخچال نگهداری کنیم. این وسواس به خاطر دو ترس تولید کنندگان میباشه. اول اینکه باکتری هایی که میتونه تخم مرغ رو آلوده بکنه و دومی که خریداران تخم مرغ رو با خیال راحت مصرف کنند. در واقع برای فهم این موضوع باید برگردیم به سال 1970. در اون سال وزارت کشاورزی ایالات متحده طرح تکنیک شستشوی تخم مرغ رو با کمک ماشین‌های فانتزی به کمال رسوند و تمام تولید کنندگان تخم مرغ رو ملزم به انجام اون کرد. در همین حال بسیاری از کشورهای اروپایی شستشوی تخم مرغ ممنوع کردند و کشورهای آسیایی هرگز با این طرح موافقت نکردند. اما به استثنای ژاپن پس از موج بد سالمونلا در سال 1990 این کشور هم به تخم مرغ شویان پیوست. اما آیا شستشوی تخم مرغ و چرا باید در یخچال نگهداری بشه؟ زمانی که مرغ تخم میذاره و تخمای او جمع آوری میشه توسط تولید کنندگان آمریکایی مستقیما در دستگاهی قرار میگیره که آنها رو با آب گرم و صابون میشویند. همینطور با کمک دوش بخار پوسته رو تمیز میکنند. اما این کار باعث از بین رفتن درخشندگی است که به سختی قابل مشاهده است، ولی به طور طبیعی هر تخم مرغ رو میپوشونه. این پوشش مانند یک جلیقه ایمنی کوچک برای تخم مرغ که آب و اکسیژن رو در داخل نگه می‌داره و باکتری‌های بد رو خارج میکنه. به گفته ای چن، دانشمند مواد غذایی در دانشگاه پردو، شستشوی تخم مرغ میتونه آن لایه آسیب برسونه و احتمال تهاجم باکتری‌ها رو به منافذ یا ترک‌های مویی در پوسته تخم مرغ افزایش بده. بنابراین برای جلوگیری از ورود باکتری ها به تخم مرغ ها روغن میپاشند و آنها را در یخچال نگهداری میکنند تا میکروارگانیسم ها رو از خود دور نگه داره. در برخی از کشورهای اروپایی مرغ‌های تخم‌گذار علیه سالمونلا واکسینه میشن، اما در ایالات متحده واکسیناسیون انجام نمیشه، ولی تخم مرغ‌ها باید در مزرعه‌ای که به فروش میرسند توسط تولید کنندگان شستشو و در یخچال نگهداری بشه. و همینطور تولید کنندگان باید مجموعی از اقدامات ایمنی دیگر رو هم رعایت کنند. پس از پاشیدن روغن تخم مرغ‌ها باید از مزرعه تا فروشگاه در یخچال قرار داده بشن، زیرا اگه تخم مرغ‌ها سرد بشن و اونها رو در یک محیط گرم قرار بدهند شروع به عرق کردن میکنند و هیچ فروشگاهی مایل به خرید تخم مرغ‌های عرق کرده نمی باشد، چون به زودی کپک خواهند زد. یکی دیگر از مزایای نگهداری در یخچال ماندگاری اون از حدود 21 روز تا 50 روز. تخم مرغ کامل تعداد زیادی مواد غذایی رو ارائه میده. تخم مرغ حاوی مواد معدنی، پروتئین، ویتامین ها، چربی های خوب و همچنین تعدادی مواد مغذی دیگره. یک تخم مرغ حاوی ویتامین B2، B12، ویتامین آ، ویتامین B5 و سلنیومه. علاوه بر این تخم مرغ حاوی مقدار کمی از مواد معدنی و ویتامین های مورد نیاز بدن انسان هم هست که این شامل آهن، کلسیوم، روی، پتاسیم، فولاد، ویتامین ای، منگز و بسیاری مواد دیگره. وقتی نوبت به خرید تخم مرغ میرسه به احتمال زیاد متوجه میشین که بین خرید تخم مرغ قهوه‌ای و خرید تخم مرغ سفید تفاوت قیمت وجود داره.
به احتمال زیاد شما شاید فکر کنید که چون تخم مرغ قهوه‌ای گرانتره کیفیت بالاتری داره، اما اینطور نیست. تخم مرغ‌های قهوه‌ای در واقع گرانتر هستند، زیرا مرغ‌هایی که تخم‌های قهوه‌ای می‌گذارند بزرگتر هستند و به غذای بیشتری نیاز دارند. از آنجایی که کشاورزان باید پول بیشتری رو برای خوراک این مرغ‌ها خرج کنند، تخم مرغ‌هایی که اونها میذارند هم گرونتره. اساساً از اونجایی که هزینه تولید این مرغ‌ها بیشتر میشه، این قیمت به مصرف کننده ها منتقل میشه. این بدان معناست که برخلاف بحث نان سفید و نان قهوه‌ای، تخم مرغ قهوه‌ای لزوماً از کیفیت بالاتری نسبت به تخم مرغ‌های سفید برخوردار نیستند. با این حال هنگام خرید تخم مرغ ایده خوبیه که به برچسب آن نگاهی بیاندازید و تخم مرغ‌های مرغوب ارگانیک به جای انواع غیر ارگانیک انتخاب کنید. به احتمال زیاد شنیده اید که خوردن تخم مرغ میتونه کلسترول شما رو افزایش بده، اما تخم مرغ حاوی مقدار زیادی کلستروله. یک تخم مرغ بزرگ 212 میلی گرم کلسترول. این مقدار در مقایسه با برخی مواد غذایی دیگر بسیار زیاده. با این حال چیزی که بیشتر مردم متوجه نمیشوند اینه که فقط به این دلیل که یک نوع غذا دارای مقدار زیادی کلسترول می باشه به این معنا نیست که کلسترول بد خون رو افزایش میده. کلسترول هر روز توسط کبد تولید میشه. اگه کلسترول مصرف کنید کبد کمتر میسازه. اگه کلسترول نخورید کبد بیشتر کلسترول میسازه. پس وقتی صحبت از تخم مرغ میشه مطالعات زیاد وجود داره که نشان میده خوردن تخم مرغ میتونه به بهبود کل کلسترول شما کمک کنه. دلیل این امر اینه که تخم مرغ کلسترول خوب رو افزایش میده و میتونه به کاهش یا تغییر کلسترول بد هم کمک کنه. شاید تا به حال شنیده باشید که به شما گفته شده فقط قسمت سفیده تخم مرغ رو بخورید و این به این دلیله که سفیده تخم مرغ حاوی 3 گرم پروتئین برای تنها است. اگر رژیم غذایی کم کالری دارید معمولاً خوردن سفیده تخم مرغ توصیه میشه. همینطور زرده تخم مرغ نیز حاوی 3 گرم پروتئینه. این بدان معناست که در زرده و سفیده به یک اندازه پروتئین وجود داره، اما تفاوت در اینه که زرده تخم مرغ حاوی 60 کالری می باشه و این بدان معناست که اگه زرده رو نخورید همچنان مقدار مناسبی پروتئین دریافت میکنید. با این حال همونطور که گفته شد زرده ها پر از ویتامین ها و مواد مغذی زیادی هستند که بدن شما به اونها نیاز داره. به همین دلیله که باید زرده تخم مرغ را هم میل کنید. کولین یک ماده مغذی مهم برای مغزه. این ماده مغذی برای سلامت کل بدن مهمه، زیرا برای بسیاری از فرآیندهای مختلف در سراسر بدن استفاده میشه. کولین برای سنتز استیل کولین که یک انتقال دهنده عصبیه و همچنین جزء غشای سلولیز مورد نیازه. نداشتن کولین کافی در بدن با بیماری‌های قلبی عروقی، بیماری‌های کبدی و اختلالات عصبی مرتبطه. علاوه بر این کولین برای زنان باردار بسیار مهمه، چون مقدار کم کولین در بدن میتونه خطر نقص لوله عصبی رو افزایش بده و همچنین میتونه منجر به کاهش عملکرد شناختی در نوزادان بشه. یک مطالعه انجام شده نشان داد که تقریباً 90% از مردم مقدار توصیه شده روزانه کولین رو مصرف نمی کنند. خبر خوب اینه که تخم مرغ مملو از کولینه. یک تخم مرغ 113 میلی گرم از این مواد رو داراست که نزدیک به مقدار توصیه شده روزانه است. واقعیت دیگر در مورد تخم مرغ اینه که حاوی پروتئین‌های با کیفیته که مشخصات اسید آمینه کاملی دارند. پروتئین‌ها بلوک‌های و اهداف ساختاری و عملکردی رو انجام میدن. پروتئین‌ها از اسیدهای آمینه تشکیل شده‌اند که به یکدیگر متصل شده و به اشکال پیچیده میباشند. حدود 21 اسید آمینه وجود داره که توسط بدن برای ساخت پروتئین استفاده میشه. از این تعداد 9 اسید مورد نیاز رو نمیتوان در بدن تولید کرد که میتوان اونها رو از طریق رژیم غذایی دریافت کرد. از خواص دیگر تخم مرغ نباید غافل بشیم. تخم مرغ حاوی 2 آنتی اکسیدانه که برای محافظت از چشم بسیار مهمه. این آنتی اکسیدان ها زگزانتین و لوتئین هستند. هر دوی این آنتی اکسیدان ها در زرده یافت میشن.
زیگزانتین و لوتئین هر دو در شبکه چشم جمع میشن. شبکه ناحیه حسی چشمی است و هر دوی این آنتی اکسیدان ها خطر ابتلا به آب مروارید و دژنراسیون ماکولا رو کاهش میدن. توجه داشته باشید که هر دوی این بیماری ها از علل اصلی اختلال بینایی و همچنین نابینایی در میان سالمندانه. یک مطالعه نشان داد خوردن فقط یک زرده تخم مرغ در روز به مدت 4 هفته و نیم باعث افزایش سطح زیگزانتین در خون و سطح لوتئین در خون هم میشه. به طور کلی تخم مرغ دارای مقادیر بالایی از زیگزانتین و لوتئینه و به این معنی است که خوردن تخم مرغ به سادگی میتونه برای سلامت کل چشم شما هم عالی باشه. یک واقعیت جالب دیگه در مورد تخم مرغ اینه که میتونید به کاهش چربی بدن کمک میکنه. تخم مرغ فقط مقدار کمی کربوهیدرات داره اما مقدار زیادی چربی و پروتئین داره. علاوه بر این تخم مرغ دارای امتیاز بالایی در شاخص سیری است. این به این معنی است که خوردن تخم مرغ میتونه به شما کمک بکنه برای مدت طولانی تری احساس سیری کنید. به همین دلیله که هر روز صبح میتونید با خوردن یک تخم مرغ به کاهش وزن بدن خودتون کمک کنید. همینطور یک مطالعه انجام شده روی 35 زن که اضافه وزن داشتند برای صبحانه تخم مرغ مصرف کردند. زنانی که برای صبحانه تخم مرغ میخوردند احساس سیری میکردند و در نهایت طی 36 ساعت آینده کالری کمتری میخوردند. مطالعه دیگری که به مدت 8 هفته به طول انجامید نشان داد که خوردن تخم مرغ هر روز صبح برای صبحانه منجر به بهبود کل وزن بدن میشه. در واقع کسانی که برای صبحانه تخم مرغ میخوردند 65% بیشتر وزن بدن خود را از دست دادند. ادعای دیگری که اغلب روی جعبه‌های تخم مرغ دیده میشه اینه که این تخم مرغ‌ها بدون هورمون هستند. واقعیت شگفت‌انگیز در مورد این ادعا اینه که در واقع این میتونه بی‌معنا باشه، چون استفاده هورمون برای همه طیور توسط FDA ممنوع شد. ممنوعیت استفاده از هورمون برای طیور در سال 1950 آغاز شد. همینطور تصور غلط دیگری که در مورد تخم مرغ رایج داره اینه که تخم مرغ قهوه‌ای پوست ضخیم‌تری نسبت به تخم مرغ سفید داره. اما این فرقی نمیکنه که تخم مرغ قهوه‌ای باشه یا سفید یا حتی آبی یا رنگ دیگری. تنها چیزی که روی ضخامت پوست تخم مرغ تاثیر میذاره اینه که مرغی که اون رو گذاشته چند ساله بوده. جوجه‌های جوان تخم با پوست سفتری میذارن و با بزرگ شدن مرغ‌ها تخم‌هایی که میگذارن پوست نازکتری پیدا خواهد کرد. این ضخامت پوسته صرفاً با سن مرغی که اون رو گذاشته تعیین میشه و این فرقی نمیکنه که چه رنگی داشته. اگه تخم مرغ پوسته سفت داشته باشه مرغی که آن رو گذاشته کاملا جوان بوده، در حالی که رنگ پوست تخم مرغ ارزش غذایی تخم مرغ رو تعیین نمیکنه، ولی رنگ زرده تخم مرغ در واقع تعیین کننده است. رنگ زرده میتونه از زرد کمرنگ تا نارنجی تیره متغیر باشه و حتی ممکنه مایل به قرمز باشه. رنگ زرده تخم مرغ با تغذیه مرغ مشخص میشه. از اونجایی که مرغ‌های رسمی و یا ارگانیک آزادانه در مزارع پرورش داده میشوند و حشرات و علف‌ها رو میخورند، رنگ تخم مرغ اونها به نارنجی نزدیکتره و همینطور جوجه‌هایی که با غلات تغذیه میشن زرده هایی تولید میکنن که رنگ روشنتری دارند و این در حالی است که میزان چربی و پروتئین تخم مرغ‌ها صرف نظر از رنگ زرده اونها معمولا یکسانه و این به دلیل رژیم غذایی غنی مرغ‌ها میباشه که دارای زرده پررنگتری میباشند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن و همینطور عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی رو تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.